معمار برجسته‌ای که نمادی آسمانی و ماندگار برای ایران طراحی کرده، بنایی که نماد گذر زمانه، ریشه در تاریخ و فرهنگ ایران، سر به آسمان و رو به سوی آینده داره. خانم‌ها و آقایان، تشویق بفرمایید طراح برج پیروزه‌ای شهیاد جناب آقای دکتر حسین امانت. بفرمایید صدا میکنم. خیلی متشکرم از لطف گروه ساختمانسازان ایرانی کانادایی که لطف کردن این بار هم بنده رو دعوت کردن اینجا که به ملاقات همه شما و البته دوست عزیز مهندس کامران دیبا موفق بشم و عرضی که بنده در مورد کارهای آقای دیبا دارم این هست که من یادم اولین باغی که یعنی کار ایشون که باغی بود در یوسف آباد و من رفتم اون باغ رو نگاه کنم و واقعا منو گرفت برای اینکه دیدم یک فضای تازه‌ایه و چقدر کارهای تازه اونجا شده. مثلا توی اون ملکی که ایشون این کار کردن یه ساختمون قدیمی بود. ایشون تصمیم گرفتن اونو خراب نکنن. ما خیلی راحت همه اون ساختمون خیلی مخصوصی هم نبود ولی ایشون نگهش داشتن و ازش استفاده کردن به عنوان یک فضای سرویس دادن برای فانکشن‌های یا عملیاتی که توی باغ انجام میشد و بعدم استفاده از اختلاف سطح و ارتباط دو تا خیابون و همه اینا یه چیز تازه بود. اصولاً کار محوطه سازی به اون ترتیبی که این روزا ما فکر میکنیم راجبش دوره ما تو ایران به این ترتیب نبود. مثلا محوطه سازی میدان شهیاد و خب ما معمار بودیم خودمونم اونو کرده بودیم ولی الان ما برای هر پروژه‌ای که داریم میریم پلی مهندس محوطه ساز که متخصصه و گل و گیاه میشناسه، اصلا درس این کار رو گرفته. آقای دیبا میتونم بگم پیشاهنگ این کار محوطه سازی در ایران به این ترتیب ایده هایی که ایشون در اون گنجاندن و خب این کار رو در موزه هنرهای معاصر دیده میشه. این هم غیر از این که خود این موزه خیلی به یاد ماندنیه و من فکر میکنم هر ساختمان خوبی مثل یک انسان زیبا باید شما صورت اون رو به یاد داشته باشین به عنوان یه فردی که دیدین. این ساختمون این حالت رو داره. شما یک مرتبه که اونجا باشین هم از توش هم بیرونش خیلی به یاد ماندنیه. کارهایی که ایشون کردن غیر از این که این گالری که در اونجا هست چطور مرتب و ارگانایز کردن و ورودش یه حوضیه که قدیما فکر میکنم توش پر از گازوئیل بود، حالا نمیدونم، و اینم فکر خودشون بود که مثل آینه
سطحش منعکس کنه. نمیدونم هنوز اونو نگه داشتن یا نه، ولی یه جنبه دیگه هم که مثلا ایشون در این کارها گفتن، شاید اولین دفعه بود که توی بتون رنگ زدن برای اینکه بتون رو یه ذره به رنگ آجورای ایرانی نزدیکتر کنن. از خاکستری آوردنش به زرد و کرم در حقیقت. و البته پر از ایده های دیگه در شهر شوشتر که جایزه جهانی برد و باید خودشون بقیه داستان رو تعریف کنن. من خیلی خوشحالم که امشب در خدمتشون هستیم اینجا و میشنویم که چی میگن راجع به کارهای خودش. متشکرم. گنبد ششم. رنگ گنبد رنگ چوب صندل خاکی، بانوی گنبد شاه دخت خاقان چین، نامش یغماناز. روز پنجشنبه است روزی خوب و سعادت به مشتری منسوب. دخت خاقان به نام یغماناز، فتنه لعبتان چین و تراز. وان که بودش ز مشتری مایه، صندلی داشت رنگ پیرایه. روز پنجشنبه، روز اورمزشید یا هرمزشید. هرمز نام دیگر سیاره مشتری یا ژوپیتره. در تقویم میلادی Thursday. ثور نام خدای ژوپیتره. سیاره‌ای که این گنبد تحت تأثیرشه، سیاره مشتری یا هرمز، معروف به قاضی فلک و بسیار خوشیمن. در این گنبد هم بهرام تا شب از دست هور می می‌خورد و از می خورده خرمی می‌کرد و بالاخره با رسیدن شب از همسرش می‌خواد تا براش قصه‌ای بگه. بانوی گنبد صندل برای بهرام قصه دو مرد به نامهای خیر و شر را تعریف میکنه و داستان که تموم میشه هم برای تعریف از رنگ گنبد خودش میگه: صندل سوده درد سر ببرد، تب ز دل تابش از جگر ببرد. بهرام سرخوش از شنیدن قصه و درسی که یاد گرفته، پس شاه از میان جان کردش، یعنی از چشم بد نهان کردش. و اما قبل از گنبد هفتم اجازه بدید بریم سراغ دلیل نیکویی که امشب اینجا دور هم جمع شدیم. به جرأت میشه گفت معماری چند هزار ساله ایرانی هیچ وقت صرفاً کاربردی نبوده، بلکه همیشه داستانی، فلسفه‌ای، راز و رمزی در پس خلق و طراحیش نهان بوده. معماری ایران یعنی نور، سنگ، آب، درخت، اقلیم، هندسه و آسمان. معماری ایران یعنی شکوه و زیبایی، سازگاری و تداوم. ما امشب اینجا برای نکوداشت معمار ممتازی دور هم جمع شدیم که آثارش از نمادهای برجسته تلفیق هویت ایرانی و معماری مدرن محسوب میشن. خانم ها آقایان، معمار و نقاش، تشویق بفرمایید جناب آقای مهندس کامران دیبا.
خب هموطنان و حضار محترم، با اجازه شما که برنامه بهرام رو تحمل کردیم که امیدوارم خسته نشده باشیم. How many people in the audience, they do not understand Farsi? How many? 800? Could I see? Yes, I'm going to speak Farsi. I just want to know how many people do not understand Farsi. What is that? Less than 5. Okay. I'm sorry about 5. I'll invite you to Bahram's Gombads. Okay, first, could I move around? The light moves with me or not? I suppose not. I have to stick to this area. Okay, very well. First of all, I'm going to count. I want everybody to say Payande Iran, but I'm going to count, okay? And then everybody, I want to say Payande Iran. So, 3, 2, 1. Okay. One more time. 1, 2, 3. Payande Iran. It sounds good. Let's do it again. 3, 2, 1. Payande Iran. Showmanship doesn't hurt. خب برنامه به فارسیه، زبون منم فارسیه. رینس، اولا میخواستم خیلی تشکر کنم از جناب کهتری که واقعا دیگه فروکشی نکردن از هر کاری که بتونن این برنامه رو تنظیم کنن و برنامه ریزی بکنن و از انجمن سازندگانم خیلی متشکرم و جناب احساسی هم که خیلی اتفاقا همسر من یه مشکل سفر داشت با ویزا و غیره و به ایشون کمک کردن که تونستن که ایشون همراه من باشه. حالا در هر صورت من میخوام این داستان رو از اول ابتدا بگم. راجع به خانم طاهریان، اگه من وقتی 10-15 دقیقه صحبت کردم به من بگین که من ممکنه بله نه خب حالا در هر صورت ببینید ایشون به من آقای کهتری به من تلفن کردن گفتن نکوداشت. من اول گفتم نکوداشت منظور چیه؟ بعد برام توضیح دادم، فهمیدم که خب یعنی نکو یعنی یه کار نیک کردن. من کار نیکی انجام ندادم، وظیفه‌مو انجام دادم، حرفه‌مو انجام دادم. حالا در هر صورت این لغت‌های جدیده. بعد مثلا بگم که کاری که شهیاد آریامهر یا برج آزادی غیره، این کار نکو نیست. متوجه این یه کار تاریخیه و از ایشون باید بزرگداشت کنن.
نکو یعنی آدم کار خیر بکنه. برای منظور ایشون کار خیر نکردن، یک کاری کردن که من به آقای کیتری گفتم ببینید این راه دراز، منم سنم بالاست و متاسفانه من زیاد راه دستم نیستش که بیام به کشور شما که تا به حال نبودم، البته یونایتد استیتس من بودم. بعد ایشون البته وا ندادن. بعد از ایران به من تلفن کردن که آقا میخوایم براتون نکوداش بذاریم در دانشگاه تهران. من دیدم ما پس این مد جدید نکوداش. خب گفتم خب من که شما بهتر میدونید ایران نمیام و نمیتونم بیام و خب شما داستان هتل کالیفرنیا رو میدونین چه شعرشو You could always check in but you never check out. بعد حالا در صورت این دانشگاه تهران گفتم خب بله، اتفاقا چند تا از همکارانم خانم مهسا رمضانپور و یکی آقای بگیم یکی از مهندسین دیگر همکارم گفتم که خب شما برید اونجا جای من ببینید چه اتفاقی میفته و یه چیزم نوشتم دادم دست خانم مهسا که اونجا بخونه و از این صحبت. بعد یه عده زیادی هم آمدن دعوت شدن و غیره در دانشگاه تهران. بعد روز قبل، شب قبل از دستگاه امنیتی گفتن که صلاح نیست که این برنامه رو بذاریم. بعد خب من اتفاقا یه مقداری خیالم راحت شد، فکر کردم که من یه مقداری همکارانی دارم با بعضی در رابطه هستم در تهران، فکر کردم این ممکنه باعث دردسر اونام بشه. پس اینا ببینید ما یه کشوری داریم که خیلی حالت قوم و قبیله و اینا داره، منتها همه کت شلوار تنشونه، یعنی با برگ و اینا خودشون رو نپوشوندن، ولی کون مطلب همون داستانی که میدونید اینا فقط از درخت بالا نمیرن. جناب کیتری با من تماس گرفت جناب کیتری گفتش که بذاری من ساعتم هم نگاه کنم، من زیاد آدم پرحرفی هم بعضی وقتا. گفتن که خب چرا چیه شما تجدید نظر کنین اینا. گفتم ببینید اگه شما میخواهید کامیونیتی ایرانی درست کنید اینا، من فکر میکنم فرهنگ سرا، من نقشهشو بکشم برای شما، یه فرهنگ سرا درست بکنیم. بعد ایشون گفت خیلی عالی و فلان اینا صحبت کرد و بعد گفت ما اینجا یه زمینی داریم به اسم سنتر پارک، اینجا میتونین شما یه کاری بکنین. من آمدم گفتم که خب البته من تشکر کردم از آقای احساسی، بله برای یادم نره. و البته کسان دیگری هم هستن که اظهار لطف نه لطف، یعنی واقعا زحمت کشیدن. خانم عرفانی که ما دائم مزاحمشون میشدیم. خب حال پس این پروژه سنتر پارک اینا رو به من رجوع کردن و من گفتم خب این رو من انجام میدم. حالا فکر کنم خیلی کوتاه اگه بتونیم که این رو نشون بدیم، نه، و من راجبش یه توضیحاتی بهتون بدم. درسته؟ آمد این پروژه‌ای که ما پیشنهاد کردیم اغلب شما ببینین. درسته؟ ببینم آمد یا نه؟ ببینید سنتر پارک کانسپت ما اینه که کانسپتی که
کانسپت ما این بود که ما اگه تاریخ ایران رو جستجو کنیم چی پیدا میکنیم؟ متوجه این؟ خب البته عمام بستر که خیلی زیاد پیدا میکنیم، ولی گذشته از آن فکر کردیم که خب 2500 سال ما تاریخ داریم و خب تخت جمشید دیگه، درسته؟ پس یک گزینه‌ای که ما میتونیم منظور کنیم در طراحیمون خرابه‌های تخت جمشیده، درسته؟ خب ببینیم که الان اینجا ممکنه جلو بریم. نکست. عقب ممکنه بنده بیفتم. خب ببینید اینجا من رفتم لوور، دیدم که یه تیکه‌ای هست اونجا در این حدود، اینا از اونجا دزدیدن یا بالاخره آوردن تو لوور پیاده‌اش کردن. من گفتم خب من این المان میگیرم، منتها اینا تو لوور قوچ و حیوانای وحشتناکی بالای این ستون بودن. گفتم نه، ما اینو ساده میکنیم به این صورت و روی این کار میکنیم، ببینیم که چی کار بکنیم. نکست. بعد این پارک رو در نظر گرفتیم، گفتیم خب اینجا ما مثل بهش میگیم تالار داریوش یه مقداری از این ستونا رو اینجا پیاده میکنیم در جنوب این پارک. اینجا یه زمین بازیاست، اینم یه محل رفت آمده و این بالا در شمال اینجا یه مقداری سمبل های تخت جمشید هم اونجا میذاریم. نکست. خب ببینید این از شمال که اگه نگاه بکنیم ما یه مقداری ستون شکسته اونجا گذاشتیم. در واقع ما نمیخوایم دیزنیلند درست کنیم، متوجه این مسلما، و نمیخوایم هم کپی بکنیم از چیزی. گفتیم خب ما یه مقداری ستونای شکسته رو میذاریم اونجا، این یه وروده‌ای میشه و بعد از این بگیم مطالبی که اینجا تنظیم کردیم یه جوب هم میذاریم، آبنما و اینا. بعد فکر کردیم که این جوب و آبنما اینجا یخبندون میشه و یه مقداری مشکله، متوجه این. بعد اینو چیکار میخوام که آقای کیتری گفت ما میتونیم ترتیب بدیم که این جوب همیشه آبش روان بشه. گفتم بله، اگه این حرارت بدیم به آب بله، این یخ نمیزنه و اشکال نمیکنه. پس اینجا یه میدون وسط درست کردیم. next please. خب ببینید این نقشه یعنی پلان پلان تالار داریوشه که در جنوبه. بعد next. ببینید اینا به این صورته ما ترتیب میدیم که مثل یه نوع دروازه است که از جنوب فکر کردیم. به ما گفتن که تو این پارک نمیتونین ساختمان بکنیم به هیچ وجه. ما گفتیم خب اونجا یه کوچه بنبست هست، ته کوچه بنبست ما این تالار رو درست میکنیم. اگرم بخوان میتونیم یه سقف هم بزنیم، وقتی بارون آمد یا برف آمد مردم بتونن برن زیرش و این به این صورته. خب نکست. این هم نکست، این هم ستونه. خب یعنی از دور وقتی به این نگاه بکنیم با آبنما و غیره به این صورت در میاد، درسته؟ یعنی یه جوب دراز داریم، اول حوضای زیادی اون وسط ها گذاشته بودیم، فکر کردیم اینا یخ میزنه و مشکل میشه و سنگ و کاشی و اینا رو میشکنه. بعد next. این از شمال، ورودی از شمال. next please. که ما باز یه المانای ساده ای رو گرفتیم از تخت جمشید اینجا پیاده کردیم. یعنی وسط این دوتا ورودیه یه مقداری ما
آب داریم، یعنی آب داریم، حوض داریم و نماد داریم. البته ببینید این پیشنهادی که ما کردیم یه خیلی چیز ساده مینیماله و من یه چیزی بگم، چون جناب کهتری گفتن که کسی به ما کمک پول نمیکنه و ایرانیان اصولا خسیسن. یعنی دستشون تو جیب خودشون نمیره ولی ممکنه تو جیب دیگران بره. اینجا روز قیامت ما. بله، در صورت این طرحی که ما پیشنهاد کردیم برای لیتل ایرانو و امیدواریم که اون وقت من یه فکری کردم. ببینید من پلنرم، در فقط آرشیتکت نیستم، پلنرم و یه مقدارم بالاخره سایکولوژی و اینا هم میدونم. گفتم آقا ما این ستونایی که اینجا داریم اینا رو ددیکیت میکنیم. چرا آدم باید بره تو قبرستون اسم پدرش رو ببینه اجا؟ ما هر کسی که بیاد یه ستون، من نمیدونم اشون گفتم قیمت یه ستون رو برآورد بزن ولی هیچ وقت این کار نکرد. و خب ما میتونیم هر ددیکیت بکنیم این هر ستون رو به هر کسی که بخواد، یعنی در یه محل زنده که زندگی هست اسم و نامش هست و این ستون مثلا ما آقای اعتمادیانه مثلا و خب یا خانواده‌شه یا اسم بچه‌هاشو بذاره روی پلاک و هزینه این ستون رو بده. درسته؟ میتونیم مثلا یه حوضی که میسازیم اون حوض هم یه پلاک بذاریم بریم مثلا حوض آقای مثلا اسلام پرور. خب حالا خب اینم این برنامه این شد دیگه. من could we go next بریم تا ته. خب بریم دیگه. کلک اینو بکن آقا. ممکنه بریم جلوتر. ببینید اینا یه دیداییه که ما دادیم، با خیلی پول کم دادیم در شیراز، یکی در یک برام. ادامه بدین. Next please. Next. خب حالا خانم چقدر من صحبت کردم؟ That's the end of it. خب میتونه باشه، کلکش کندیم. خب خیلی خوب. حالا من فکر کنم چقدر حرف زدم من؟ آقای کهتری شما؟ من نمیبینم اونجا دارکه. چیه؟ منظورت اینه من تموم کنم؟ کور خوندین. خب من نمیدونستم. خب باشه. الان ببینید من میخواستم یه مقداری چند تا چیز به شما بگم خیلی تند. یه نوتی برداشتم. ببینید ما همیشه نگاه میکردیم ببینیم که کسانی که سخن میگن چند محصل بودیم ببینیم چند صفحه دارن. اگه میدونیم یارو با 30 صفحه میاد میگفتیم وای. بعد اگه خب من یه صفحه است روی اینا هم یادداشت کردم که از داستان خارج. خب جناب سیهون، اولا یه داستان جالب بگم. خانم معصومه سیهون به من یه نمایشی داد. من جزو هنرمندای گالریش بودم و ما هم جوان بودیم نمیخواستیم بریم نظام وظیفه. بهشون گفتم که گفت من میشناسم همه رو، بیا میبرمت پیش تیمسار فلان. البته ببینید با این که من خب دخترم اون شهبانو فرح بود،
حالا یه داستانی هم به شما میگم راجع به نزدیکی. اول شبانه هیچ دوست نداشت که اعضای خانوادهشون زیاد موفق بشن و اسم داشته باشن اینا، برای که فکر میکرد برای ایماژشون خوب نیست، برای تصویر سلطنت خوب نیست. من یادمه که والازد علیرضا که سقوط کرد، برادر تنی محمد رضا شاه بود، یه پسری داشت از یه زن فرنگی، فقط یه پسر داشت به اسم پاتریک، خیلی هم تیپیک بود، شبیه آرتیستای سینما، آلن دلون و از این صحبتا. بعد این که آمد ایران خب خیلی ژیگول بود به اصطلاح و نمیخواست بره نظام وظیفه. پروفسور عدل رفتش به حضور اعلیحضرت به عرض رسوند که این پاتریک رو بگن که معافش کنن که نره. همونجا که پروفسور عدل اینو گفت، اعلیحضرت دستور دادن که فوراً این پسر رو دستگیر کنید، ببرید سرشو بتراشید و روونه نظام وظیفه کنید. خواستم بگم که این چیزام بود. ببینید این اون زمان برعکس الانه. حالا ما وقتی که حالا راجع به پروژه هم صحبت بکنم یکم، راجع به موزه. خب ببینید موزه این 9 سال طول کشید که ما این موزه رو ساختیم، برای اینکه این موزه دلیلش هم این بود من خودم نقاش بودم دیگه، یه مقداری من فکر کنم این خودخواهی طرفی که فکر کنه خب کاری که خودش میکنه باید بره تو موزه با دوستان دیگه. اون زمان ببینید ما عادت نداریم در مقطع زمانی فکر بکنیم. مثلا بعضیا ممکنه ایراد بگیرن بگن چرا زمان شاه عباس مثلا در 40 ستون چرا آسانسور نذاشتن؟ آقا جان آسانسور نبوده اون زمان، شما باید در مقطع زمانی فکر بکنید. اون زمان ما در ایران 20 تا نقاش داشتیم، هیچ کم از نقاشی نور نمیخورد. تنها کسانی که از هنر نور میخوردن اون مجسمه سازا بودن که شهرداری بهشون سفارش میداد شاهنشاه رو اسب وسط میدان یا جناب فردوسی بالای میدون فردوسی و غیره. روی این اونا نون میخوردن از هنرشون مجسمه سازا، ولی نقاشا نه. البته شعبانو میرفتن بعضی گالری ها، اون وقت هم 2 تا گالری بیشتر نبوده، که برگز بودی که خانم سیهون یک گالری به اصطلاح پیشرو و اوانگاردی داشت، خودش هم نقاش بود. خب اینو گفتم که رفت بهشون گفت من میبرم پیش سرهنگ، موافقت میکنه، من میشناسم. ما رفتیم سرهنگ ما رو بیرون کردم، خانم سیهون هم من. ما مسواک برداشتیم با ریش تراشی رفتیم تو میدون امجدیه، گفتن نه آقا شما زیادی پیر هستین تشریف ببرین، جوان‌ترا رو گرفتن و ما نرفتیم نظام وظیفه. خب حالا ببینید این موزه ما فکر کردم که موزه پایگاهه. ببینید سنترال بانک یا بانک مرکزی که آقای ترامپ هم خیلی پرابلم داره باش، اینا مرجع مالی یه مملکت هستن، درسته؟ و بدون سنترال بانک شما بانکینگ ندارین، شما صرافی فقط میتونین داشته باشین. خب هنرم بدون موزه معنی نداره، متوجه این؟ یعنی در واقع فقط گالری‌های تجاری هستن که میتونن اونجا یه فعالیتایی بکنن، اونا هم زود گذره دیگه، یه نمایش میذارن بعد نمایش رو برمیچینن. پس وقتی شما یه موزه دارین یعنی در واقع خب یه چیزی هم به شما بگم، شما بدون کلیسا و مسجد و معبد شما مذهب هم ندارین. مذاهبی که معابد ندارن، معابد هم ساختمانه، یه چیزی نیست رو هوا و ابستره و یه نوع تفکر، حتما باید یه موجودیت معماری داشته باشه. خب ما این موجودیت معماری رو
مثل یه معبد برای هنر این موزه بود دیگه. من خیلی پهش بودم، ولی اول که من رفتم این پروژه رو شعبانو گفت پروژه خوبیه، اینو ببر پیش آقای پهلوان در وزارتخونه. من رفتم بهشون نشون دادم، گفت خیلی خوبه و فلان. این آقای پهلوان هم که شوهر خواهر شاه بود، میدونین از من که نمیترسید، بعد ولی خیلی پسندید و غیره. بعد اطرافیانش همیشه میگن شاه میبخشه شیخ علی خان نمیبخشه. این هم همه حالت رو داشت. معاونینش گفتن نه آقا بریم تالار رودکی بسازیم، نمیم فلان بکنیم، رقص محلی پول بدیم، نمیم ارکستر سمفونیک بیاریم و اینا. این پروژه رو هیچ وقت تو دستور نذاشتن و اینا فکر کردن این پروژه منه. در واقع پروژه من بود. من فکر کردم که من شدم دلال این پروژه موزه. 4-5 سال هیچ اتفاقی نیفتاد. به شعبانو گفتم اگه میخواین این بشه باید خودتون اقدام بکنید، نمیتونید. البته ببینید دفتر شعبانو یا شاه دختر و غیره یا والا حضرتا اینها بودجه عمرانی ندارن. اینا یه بودجه تشریفاتی دارن که مثلا 3 تا ماشین اینا رو ببره یه جا نوار قطع بکنند و غیره و اینا، با یه عده عکس بندازن. امروز هم من فکر کردم من مثل هنرپیشه‌های سینما میدونین همه میخوان عکس بندازن و یه مقداری برای من این اتفاق خیلی عجیب بود. میخوای من تموم کنم؟ الان میخوان عکس بندازن. میخوان عکس بندازن. خب اوکی، هنوز بعضی ممکنه بخوان عکس بندازن. بعد این موزه رو که ما ساختیم در مورد بزرگداشت هنر بوده. اون وقت ما 20 تا هنرمند جدی داشتیم، همش بگیم غیر جدی و وسط و ساندی پینتر و اینا، میشد 40 تا. معمارم در همین حدود بود دیگه. نصر من و بگیم جناب امانت، خب ایشون از من جوان‌تره و من نمیخوام سنم بیارم پایین. بعد ما خیلی تعداد زیادی نداشتیم دیگه. اونایی که میتونستیم رو انگشتای دستمون بشمریم، کسایی که مطرح بودن تو اون زمان و همسن ما بودن. خب پس این البته یه قدمی بود که و من یه چیز رو بگم که من خیلی راجع به این، حالا فرانسوی‌ها میگن توشه، نمیدونم من چی، خیلی مفتخر شدم. اینم دیدم که 3 تا کار که من تهرون کردم هیچ کدوم نامش رو عوض نکردن و بالاخره جمهوری اسلامی هم اینا رو ثبت کرده. میدونین میراث، بالاخره کسی هم که تو میراثن آرشیتکتای جوون و فلان هستن، اینا هم ثبت کردن. ولی ببینید اینا ثبتشون چجوریه؟ مثل که شما بچه‌تون رو ببرین بهترین مدرسه، 15 ساله اسمشو برسیم بگیم بهترین مدرسه های اسکول یا هرچی این محله است و من بچه‌مو اونجا گذاشتم، ولی توی مدرسه نه ناظم باشه نه معلم و آخر سر یه روزی بفهمید که بچه‌تون تو کوچه داره الک دلک بازی میکنه و ظاهر هم بله اینا همه رو ثبت کردن، ولی در ضمن تجاوز میکنن دائم به این ساختمانایی که ثبت شده. حالا من راجع به ساختمان جناب امانت نمیدونم، ولی به ساختمان من تجاوز شده. بعضیا خیلی تجاوزشون ملایم بوده، بعضیا نخیر. بعضیا مثل پارک شهر و اینا سوراخ کردن. بله در هر صورت که خب بیاین اینجا. اجازه می... اگر که اجازه میدید بله تو این پارک ما یک کار دیگه هم میخواییم بکنیم که اینجا نشون ندیم، ولی کار بدی نیست. یه مقداری کاشیکاری ایرانی هم اونجا به صورت تابلو بذاریم، ولی حق ساختمان نداریم. در هر صورت از خانمم تشکر میکنم که تمام این 5 تا گنبد با هم چسبوندن و این بهرام خسته کردن.
همش تقصیر نظامیه. اجازه میدید من اعضای هیئت مدیره، اگر که محبت کنید زنده باشید، اعضای هیئت مدیره ICBA تشریف بیارید روی صحنه برای اینکه این اهدای لوح یادبود به مهندس کامران دیبا و گرفتن عکس یادگاری انجام بشه. تشویق بفرمایید. I'm Lily Chang, the City Councilor in Willowdale, Ward 18. I'm so excited to welcome Mr. Diba to our community. We congratulate you on your many achievements and contributions to the world of architecture, and we این ترجمه نمیدونم چه زبانی بودش. بله ما رو به هم نزدیک بکنن و این تخم نهالی که جناب امانت پارسال اینجا کاشتن باعث شد که این درخت واقعا به سرعت رشد بکنه و دور از همه انتظارات بتونه در عرض این 1 سال به نتایج خیلی خوبی برسه و لیتل ایران به زحمت پشتکار خانم لیلی چنگ که قرار بود اینجا تشریف بیارن و آقای دیوید موسوی، ولی خب خانم جوادیان از طرف ایشون هستن. واقعا ما جامعه ایرانی به خانم چنگ مدیون هستش واقعا و ایشون بله واقعا باید دست بزنن. با وجود تمام مشکلات این پروژه رو به ثبت رسوندن و قدم بعدی رو دیگه به ما کمک میکنن که قدم سختری هست و اون جامعه ایرانیه که باید به ما کمک بکنه تا نشون بدیم ما ایرانی‌ها کی هستیم واقعا. و من خواهش میکنم و امروز این موقعیت فوق‌العاده هست که من به عنوان یک شاگرد در کنار جناب دیبا بایستم. همون جور که خودشون گفتن من خیلی اصرار کردم چون هیچ وقت من ول نمی‌کنم یک مسئله رو. بالاخره ایشون رضایت دادن و امروز تشریف آوردن و ما همه قدردان ایشون هستیم. خیلی ممنون هستم. خیلی متشکرم. خدمت آقای امانت پارسال بله گفتن خودت دیگه خواست خودتون نگه می‌داره. بفرمایید از این طرف. کاوه در رابطه با پروژه لیتل ایران یکی از بزرگان شهر ما رو من اسمشون رو یادم رفت که یادآوری بکنم. بیش از 10 سال بود جناب آقای دکتر مریدی از پایه‌گذاران بودند این پروژه و من خیلی عذرخواهی میکنم برای بعد دیگه. مطلب دوم، ما انجمن برای اولین بار در خارج از ایران بازم یک قدم دیگه برداشته. این برای تمام آرشیتکت‌ها و بلدرها هستش. در پایان ماه نوامبر جمع آوری پروژه های معمارانی هست که فکر میکنن که پروژهشون به هر دلیلی حرف بیشتری برای گفتن داره. این و تا آخر دیسمبر
این بررسی میشه توسط 5 تا و چند تا 5 آرشیتکت و مهندس مختلف که جزء انجمن نیستن و بی‌طرف هستن و در پایان ماه ژانویه جوایزش تقدیم میشه. و اینم میخواستم که خدمتون یادآوری بکنم این برنامه رو ما داریم، حتما پارتیسیپیت بکنیم. خیلی متشکرم ازت. گنبد هفتم. رنگ گنبد سپید، بانوی گنبد شاه دخت ایران، نامش درستی، به معنای بانوی بزرگ به ارزش و یگانگی مروارید. دخت کسری ز نسل کیکاووس، درستی نام و خوب چون طاووس. روز آدینه کین مقرنس بید، خانه را کرد ز آفتاب سپید. شاه با زیور سپید به ناز، شد سوی گنبد سپید فراز. روز جمعه، روز ناهیدشید یا آدینه، روزی که روشنیش رو از سیاره ناهید که به نامهای ونوس و زهره هم میشناسین میگیره. در تقویم میلادی فرایدی، از فریگ به معنای ونوس خدای عشق. سیاره‌ای که این گنبد تحت تأثیرشه سیاره ناهید، معروف به خدای عشق و زیبایی، مطرب و چنگ نواز فلک. وان که از زیب زهره یافت امید، بود رویش چو روی زهره سپید. بهرام و بانوی ایران در این گنبد به رنگ سپید لباس پوشیده و صبح رو با شراب و شعر و موسیقی سپری میکنن و وقتی بالاخره شب از راه میرسه و به چشم ماه و ستاره ها سرمه میکشه، شاه از آن جان نواز دل داده، شب نشین سپید دمزاده، میخواد تا براش قصه‌ای بگه. بانوی گنبد سپید براش داستان دختر چنگ نواز و خواجه باغدار رو تعریف میکنه که بهرام از شنیدنش صدای خنده‌هاش به آسمان هفتم میره. سر آخر هم بانوی ایران در تعریف از رنگ سپید میگه همه رنگی تکلف اندود است، جز سپیدی که او نیالوده است. و خب معلومه که چون سمن سینه زین سخن پرداخت، شه در آغوش خیش جایش ساخت. و بدین ترتیب بهرام با شنیدن 7 داستان از 7 زن از وادی عشق میگذره و به کمال میرسه و درهای 7 گنبد آسمان به روش باز میشه. خانم ها آقایان، من امیدوارم که شما از شنیدن این داستان لذت برده باشین، عشق کرده باشید و کنجکاو شده باشید که برید و کل داستان رو بشنوید. برای این قسمت از برنامه از یک گروه موسیقی دعوت شده که آهنگسازشون جناب آقای بابک تقیخانی و خواننده گروه خانم سلماز پیمایی هم هر دو معمارهایی هستن که اتفاقاً کار هنریشون رو هم خیلی جدی پیگیری میکنن. بعد از این گروه ما قراره که نشست پرسش و پاسخ اگر که زمان اجازه بده داشته باشیم که اعلام خواهم کرد حتما بعدش. خانم ها آقایان تشویق شایسته بفرمایید گروه موسیقی این سو.
ساقیا ای ساقیا ای ساقیا ای ساقیا مستانه رو مستانه رو آن یارا آواز ده آن یارا آواز ده آن دل که بردی باز ده آن دل که بردی باز ده ساقیا ای ساقیا ای ساقیا ای ساقیا مستانه رو مستانه رو آن یارا آواز ده آن یارا آواز ده آن دل که بردی باز ده آن دل که بردی باز ده که مشتاق تو هم لیلای غمناک تو هم بنگر که مشتاق تو هم لیلای غمناک تو هم گرچه که من خاک تو هم آن دل که بردی بازده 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 آن دل که بردی قطعه بعدی اسمش هست ویرانم. این کار رو ما برای ایران درست کردیم. ملودی، تنظیم و شعرش از همسرم بابک تقیخانی هست. آنوهه دوست نازنینم این قطعه رو براتون به تصویر میکشه.
پس ناشنید هیهات تو بازم ببین ادای دین ما به سرزمینی که از صمیم قلب دوستش داریم و امیدواریم همیشه صلح برقرار باشه، هم در ایران هم در همه جای دنیا. قطعه بعدی اسمش هست این سو، شعر از خواجوی کرمانیه. البته ما وصلش کردیم به یه آهنگ فولکلور. به نظر من آهنگای قدیمی مثل ساختمونایی میمونن که قابلیت بازسازی دارن و اتفاقا شاید وقتی که بازسازی بشن از قطعات جدیدی که درست میشه خیلی خیلی زیباتر و جالبتر باشن، مخصوصا اگر یک رنگ و حال مدرن بهش بدیم. امیدوارم که دوست داشته باشید.
مرسی. در این حد ساختار شکنی رو دوست داری؟ Yeah, very well. Ma, we are indebted to Mrs. Chang, and so I have a special relationship with the Chinese. You're Chinese, no? Yeah. China, I'm a Canadian Chinese. When I went to US, I was in a house with 3 rooms.
our landlord was a Chinese man called Mr. Chow. And most of the time he was drunk. Oh, no. So we are indebted to her, and she's been accommodating, let's say, to make this park a reality. And so I passed this. Sure, thank you. Thank you very much. Many politicians, they come and go, and there are very few of them that they have a vision and they care about the area that they represent. And Mrs. Chang is one of those very special ones who cares about Willowdale. She has a great vision, and every time that we go to her office, getting an appointment is easy, and she receives us with a smile. She is really behind this little Iran, and we are all indebted towards her. And the support that she's also providing for the Persian Garden is also because of her. So I'm really very thankful. I'm sure that all Iranians are very thankful. And Little Iran and Persian Garden proposal that we are going to see on Saturday is a big deal for the Iranian country. Thank you. Thank you. Thank you, Farshad. Thank you, Mr. Diva. Welcome to Toronto. So good to see you. I've been meeting with you on Zoom. And so nice to see all of you this evening. My apologies for being so late. I was at City Council and had to wrap some things up before I could head over. But I have to say that Farshad also has a lot of big vision and passion, and actually he has played a pivotal role in the vision for the Persian Garden and inviting Mr. Diba to help us with that vision. I feel so privileged to be the counselor of the Little Iran, which we will inaugurate on Saturday. And I'm really excited because since I became a counselor, I've had the privilege of hanging out with a lot of the Iranian community, eating, dancing, celebrating, but also I have seen such a deep commitment to democracy. I have seen a very difficult moment when we had to take up the rally cry of women, life, freedom. Zan Zadegi Azadi. Yes. Azazi. Zan Zadegi Azadi. And what I saw in that difficult moment when Mahsa Amini was murdered, I saw the Iranian people come together with such a fierce protection of democracy and the importance of it. And I also saw the power of arts. I heard beautiful music and poetry come from this pain that you all carried together, and I was deeply moved by the beauty of your culture. And so when David Mousavi approached me to say, you know, it's unofficial that we have Little Iran here in Willowdale, but can we make it official? And I said, of course we should do this. Of course we should have the first Little Iran in the world. So I'm really excited for this big party that Farshad has planned for this Saturday. It's going to be bigger than I think any of us can imagine, but it's worth celebrating, and I hope that you will join us because it is a historic milestone for the city of Toronto and for the world that there is a community that can now be called the home of all Iranians in the world outside of Iran. So we welcome you to join us in that celebration, and this will be a multi-year journey towards the Persian Garden. We plant the seed of great vision and passion through Farshad, through Mr. Diba,
but we need all of you to join that journey together. We will need people to rally behind the vision, to fundraise behind the vision, and together we are going to hold our hands towards this beautiful establishment of a landmark in Little Iran in Toronto. So I want to thank Farshad for your huge heart and passion, and you are carrying us with you. So thank you for all that you bring to the Iranian community and to the city of Toronto. Let's give him a warm applause. And Mr. Diba. Please tell that to my wife. Oh. And I also want to thank Mr. Diba. Thank you for everything you did, because, you know, he was in Paris and he caught the passion from Farshad all the way to Paris, and he planted a beautiful vision for us. So we look forward to unveiling that on Saturday, and we hope that you will join us. And thank you so much to Atifeh Javadian from my team, who has been really pivotal. You know, when I was elected, it was really important to me that my staff team looks like the community that I serve. I'm tired of going to politicians' offices and feeling disconnected and underrepresented. And Atifeh has served so diligently. You know, when people from the community who don't speak English need support, she is there. And I want to say she's not the only Iranian on my team. We have actually another person, Sarah Jafari, who is also part of my team, who also brings a great connection to the Iranian community. So I really value this community, and I look forward to growing this vision and dream together. So thank you so much, and we'll see you Saturday. بسیار سپاسگزار که تا این لحظه شب در کنار ما بودید. سپاسگزار از تمامی حامیان این برنامه. مطمئناً که چنین برنامه‌هایی بدون حمایت شما ممکن پذیر نیست. شب بر همگی خوش، به امید دیدارتون 11 اکتبر.